مواظب حرف زدنامون باشیم. خیلی الان کنار هم نیستن و به خاطر یه حرف همدیگه رو نابود کردن. جایی که نباید قضاوت می شدن قضاوت شدن، جایی که تلاش کردن با حرف بد شنیدن از همدیگه بریدن و زندگی رو نابود کردن. عشق دادن اما با کنایه زیر سوال رفتن. درسته که توی روابط عمل کنیم اما مواظب حرف زدنامون باشیم که اون عمل با حرف زدنمون بیارزش نکنیم و بدونیم که دلی با حرفی بشکنه دیگه هیچ وقت اون آدم مثل آدم سابق رفتارش با تو خوب نمیشه. شاید کنارت باشه اما روحش با تو نیست. اینجاست که میگن کلمات آدم رو میکشن. پس مراقب حرف زدنامون باشیم، بدون فکر حرفی جایی نزنیم.